سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من هستیم. اینجا منه بدون روتوشه. چرا این اسم انتخاب کردم برای چنل؟ چون احساس کردم که ما با یه عالم ادیت و فیلتر و روتوش احاطه شدیم و نیاز داریم یه نفر بیاد اینا رو بزنه کنار و بگه سلام، من میخوام خود واقعیم باشم، در ستایش خود واقعی بودن. این اولین ویدیوی چنلمه و من بالاخره جسارت کردم که همچین کاری رو انجام بدم و یه ویدیو از خودم آپلود کنم. قرار بود از اول فروردین 1404 این اتفاق بیفته، اما نشد. کمالگرایی به همین اجازه رو نداد. اما الان تصمیم گرفتم که از شهریور شروع کنم، بدون دوربین خفن شروع کنم، بدون میکروفون شروع کنم. اینا همه بهونه هاییه که کمالگرایی به ما اجازه نمیده شروع کنیم. چرا هیچ وقت در ستایش شروع کردن صحبت نمی کنیم؟ چرا به این فکر نمی کنیم که چقدر سخته شروع کردن؟ چقدر اولش آدم دلهوره داره؟ چقدر اولش چالش داره به خودش که اصلا شروع کنم شروع نکنم؟ اما تصمیم گرفتم که شروع کنم. نمیدونم چی شد. دیروز داشتم همینطوری برای خودم ژورنالینگ میکنم و متوجه شدم که قلبم داره به هم میگه شروع کن. نوشتم که من نه میکروفون دارم، نه ابزار خفنی دارم، نه دوربین دارم، نه یوتیوب بلدم، اما قلبم میگه شروع کن. پس به حرفش گوش میدم و اجازه میدم که زندگی هر جایی که میخواد من با خودش ببره. اگر قراره یه عالمه هیت بگیرم، این قطعا برام خوبه. اگر قراره ویدیوم دیده نشه، قطعا برام خوبه. اجازه میدم زندگی هر کاری که میخواد بکنه. و شروع کردم چون دلم نمیخواست که بعدها 50 سال دیگه نوه هم بگن که نه میدونی چیه، مادر بزرگ ما خیلی ترسو بود. شروع کردم چون دلم نمیخواست بچه هم بگن مامان من خیلی ترسو بود، مامان من از ریسک میترسید. احساس میکنم الان فرصت دارم هر چیزی رو شروع کنم و اجازه بدم زندگی منو به هر سمتی که میخواد ببره. ولی خب به همین نوشتن ختم نشد. تا همین جایی که میخواستم لباس بپوشم و بیام براتون صحبت کنم، همچنان دو دل بودم و به این فکر کردم که گر زن رهی میان خون باید رفت، از پای فتاده سرنگون باید رفت. تو پای به راه در نه و هیچ مپرس، خود راه بگویدت که چون باید رفت. و اینکه اگر تو دلم افتاده قراره که بشه. این طلب در تو گروگان خداست، زان که هر طالب به مطلوبی سزاست. اگه خوشتون اومد با من همراه باشین. اینجا قراره که با هم تلاش کنیم، رشد کنیم، ذهنمون رو رشد بدیم و از پس چالش‌های زندگی با هم بر بیاییم. همراه هم باشین.